درود، ایلیا هستم، دیجی آیکی و شما رو دعوت میکنم به قسمت سوم پادکست ایلیو. امیدوارم از این برنامه لذت ببرید. ای تو بهاره واسه موندم، ای تو بهانه واسه موندن، ای نهایت رسیدن، ای تو خود لحظه بودم، تو طلوع صبح خورشید و دمیدن، ای همه خوبی همه پاکی، تو کلام آخر من، ای تو پر از وسوسه عشق، تو شدی تمامی زندگی من. تو رو اون لحظه که دیدم به بهانه هم رسیدم، از تو تصویری کشیدم که اونو هیچ جا ندیدم. تو رو از نگات شناختم، قصه از عشق تو ساختم، تو رو از خودت گرفتم، با تو یک خاطره ساختم. با تو چه زندگیایی که تو رویاهام نداشتم، تک و تنها بودم اما تو رو تنها نمیذاشتم. چه سفرها با تو کردم، چه سفرها تو رو بردم، دم مرگ رسیدم اما به هوای تو نمردم. دارم از تو می نویسم که نگی دوست ندارم، از تو که با یه نگاهت زیر رو شد روزگارم. دارم از تو می نویسم، دارم از تو می نویسم، دارم از تو می نویسم. موقع نوشتن و وقت اسم گذاشتن و کسی رو جز تو نداشتم، اسمی جز تو نمیذاشتم. با تو چه زندگیایی که تو رویاهام نداشتم، تک و تنها بودم اما تو رو تنها نمیذاشتم. حتی من به آرزوهات تو رو آخر میرسوندم، میرسیدی تو، من اما آرزو به دل میموندم. توی گفتن و نگفتن از چه روزایی گذشتم، انقدر رفتم و رفتم، انقدر رفتم و رفتم که هنوزم برنگشتم. هرچی شعر عاشقونه است من برای تو نوشتم، تو جهنم سوختم اما می نوشتم تو بهشتم. اگه عاشقونه گفتم عشق تو باعثشه، اگه مردم تو بدون چه کسی وارثشه. يا حلم بعيد ده انا اللي في ليل هواكي وحيد، بغني لك بقول وبعيد، هواكي في قلبي نار بتقيد. با تو پرشور و نشاتم، تو غیاوی نگاتم، تو یه آواز قشنگی، من تو آهنگ صداتم، مثل خنده رو لباتم، مثل عشق رو گونه هاتم، تو
تو رو میبوسم و انگار شاعر شعر چشاتم. نشر پونه های وحشی، رنگ التماس و خواهش، موج خاکستری باد، شعله گرم نوازش. بیا گل مژه عشق و با تو هم صدا بخونم، تو رو دوست دارم و ای کاش تا ابد با تو بمونم. من خالی از عاطفه و خشم، خالی از خویشی و غربت، گیج و مبهوت بین بودن و نبودن. عشق آخرین هم سفر من، مثل تو منو رها کرد، حالا دستام مونده و تنهای من. ای دریغ از من که بی خود مثل تو گم شدم تو ظلمت تن. ای دریغ از تو که مثل عکس عشق هنوزم داد میزنی تو آینه من. چشمان تو و جان تو و لب خندان تو ایمان مرا بود، ایمان مرا بود. یک میخبر از راه
از عشق من چیزی نمانده، دوری تو جان مرا به لب رسانده. بی آشیان از غم تو ویرانم، در این هوا بغضی پر از تکرارم، در این هوا بغضی پر از تکرارم. آرام جانم میرود از سینه جانم میبرد، آتش و خاکستر شدم آخر نماندی. باران عذابم میدهد، دریا عذابم میدهد، از ما تنها تر شدم آخر نماندی. با تو این تن شکسته داره کم کم جون میگیره، آخرین ذرات موندن توی رگ‌هام نمیمیره. با تو انگار تو بهشتم، با تو پر سعادتم، من دیگه از مرگ نمیترسم، عاشق شهامتم من. اگه رو حسیر بشینم، اگه هیچ نداشته باشم، با تو من مالک دنیام، با تو در نهایتم من. با تو انگار تو بهشتم، با تو پر سعادتم، من دیگه از مرگ نمیترسم، عاشق شهامتم من. بی‌اعتمادم کن به همه دنیا، این که با من باش، کنار من تنها، کنار من تنها، کنار من تنها. از اولین جمله فهمیده بودم زود، عشقای قبل از تو سوء تفاهم بود. اونقدر میخوامه همه باهات بچن، با حسرت هر روز از کنار ما رد شن. حالم عوض میشه، حرف تو که باشه، اسم تو بارونه، عطر تو همراشه، اون گوشه از قلبم که مال هیچ کس نیست، که با تو آروم شد اصلا مشخص نیست. چقدر با عشق موهاشو میکردم نوازش، رقصید همه جوره بسازش، این دل دیوونه ولی یه لحظه هم نبود حواسش. چقدر با عشق سپردم این دلو یه جا بهش، فکر نمیکردم نخوادش، رفت تموم خوبیام داخل نبود جوابش. هر کس به تمنای کسی قدر نیازه، هر کس به سوی قبله خود رو به نمازه، هر کس به زبان دل خود
هرچی میخوای بگی بگو، اما نگو مرگ دلم پای توه، اگه ازش گذر کنی لبتر کنی رفیقتم، کافیه با ما سر کنی. مرگ دلم پای توه، اگه ازش گذر کنی لبتر کنی رفیقتم، کافیه با ما سر کنی. این دلو عاشقش نکن، اگه منو دوست نداری راحت بگو، اگه میخوای قلب منو جا بذاری. دلم پر از شکایته اما صدام در نمیاد، میترسم از دستم بری کاری ازم بر نمیاد. سفر کردم که یادم بری دیدم نمیشه، آخه عشق عاشق با ندیدن کم نمیشه. غم دور از تو موندم یه بی قول و پرم، نرفت از یاد من عشق، سفر عاشق ترم کرد. هنوز پیش مرگتم من بمیرم تا نمیری، خوشم با خاطراتم اینو از من نگیری. دلم از ابر و بارون به جز اسم تو نشنید، تو مهتاب شبونه فقط چشمام تو رو دید. نشو با من غریبه مثل نامهربون، بلاگردون چشمام زمین و آسمون رو میخوام برگردم، اما میترسم بگی حقی نداری، بگی عشقی نمونده. میترسم بری تنهام بذاری. اون بر جنگل تن سبز پشت دشت سر به دامن، بر روزای تاریک پشت نیم شبای روشن، برای باور بودن جایی شاید باشه، شاید برای لمس تن عشق کسی باید باشه، باید که سر خستگیاتو به روی سینه بگیره، برای دلها پذیرات واسه سادگیت بمیره. امیدوارم از این برنامه لذت بردید.